درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 25 دهم نوامبر هست برابر 20 آبان و این 35مین گزارش اپوزیتی که تقدیمتون میکنم. خبرهای یعنی در حقیقت امروز میدونید روز یکشنبه تعطیل هست در آمریکا، روز تعطیلی به حساب میاد ولی خب اخبار همچنان در جریان بود. خبری که خیلی مورد توجه بود امروز خبر انتخاب رئیس اکثریت مجلس سنا بود که آقای میش مکانل هست الان، ولی ایشون چون خیلی سنشون زیاد هست و بیمارم هستن و ممکنه که روزهای زیادی نداشته باشن در این دنیا و همین دلیل از الان میخوان انتخابات زودرس انجام بدن و رئیس اکثریت سنا رو مشخص کنن. جایگاه مهمی و دو تا کاندیدا مطرح هستن که یکیشون مخالف دونالد ترامپه و یکیشون موافق دونالد ترامپه و خب بیشتر کاربران توییتر دارن راجع به این موضوع صحبت میکنن با عناوین مختلف. بعضیا میگن یه شو رو انداختن برای اینکه اون مثلا سناتور مخالف دونالد ترامپ رو بیارن و بعضیا هم معتقدن که این یک برنامه ریزی از قبل. به هر حال زیاد عده‌ای موافقن که اصلا سوال نداره. بعد خود اون آقای، حالا من میذارم هر جفتشون، این موضوع تحت عنوان برای انتخاب تو میگم موضوعات مختلف با عناوین مختلف، یه عنوانش بوده 300,000 بار توییت شده راجعش. این در یکی به عنوان به هم ریختگی در ماگا یا حزب ترامپ، حزب که نیست، اون گروهی که طرفدار ترامپ هستن که اسمشون به ماگا هم معروف هستن و یه عنوان هم برای همین انتخاب. در خلاصه موضوعش همینه، هر سه تا عنوان همین موضوع داره که این عنوانی که الان من انتخاب کردم حدود 1,200,000 تا توییت شده راجبش که راجب دقیقا صحبت راجب این هستش که خب پس کی قراره بشه و این طوری بود که حتی ایلان ماسک هم بهش واکنششون داد. آقای ریک اسکات و جان کورنین این دوتا شخصی هستن که مطرح هستن و ایلان ماسک یک نظرسنجی گذاشت که تو اون نظرسنجی ریک اسکات که طرفدار ترامپ هست بیشترین رأی آورده. خب زیادم تعجب برانگیز نیست. و اما موضوع بعدی مسئله آقای پومپئو و نیکی هیلی هستن که 2 مرتبه خواستن که بیان همکاری کنن با ترامپ و ترامپ هم بهشون دست رد داده و گفته خیلی ممنون، مرسی، لازم نیست، به شما احتیاج نداریم. یکی دیگه از این افرادی که میتونم بگم از این زبلخان هایی که یه دفعه دوستدار ترامپ شدن، چون هم نیکی هیلی هم مایک پومپئو قبلا حرفای جالبی راجع به ترامپ نزده بودن ولی خب حالا که انتخاب شده داره صحبت میکنه. یکی دیگه از این آدما مثل همین دوتا آقای بیل گیتس هست که ایشون هم یک توییتی زده و گفته که حاضره با ترامپ همکاری کنه برای اینکه یک آینده بهتری برای آمریکایی‌ها بسازن و ظاهرا ترامپ هم موافقت نکرده. قبلا هم تو یکی از همین گزارش‌های اپوزیتی من گذاشتم که رابرت کندی میتونم بگم تقریبا متنفر از این بیل گیتس، چون ایشون رو یه شخصی میدونه که مسئول همین به هم خوردن وضعیت سلامت مردم آمریکا و البته در کل دنیا میدونه و به هر حال راجع به این موضوع هم بوده مثلا نزدیک 500,000 تا توییت شده بود در رابطه با این حرفی که بیل گیتس زده که میخواد با ترامپ همکاری بکنه و ترامپ هم ظاهرا قبول نکرده یا اینطوری برآورد میشه که ترامپ هم قبول نمیکنه. و موضوع بعدی که خیلی موضوع مهمی است راجع به فدرال ریزرو هست و این فدرال ریزرو قراره که رئیسش یه کنفرانس مطبوعاتی گذاشته بود و ازش میپرسن، میگن اگه ترامپ شما رو برکنار کنه، بذاریم میگن اگه ترامپ شما رو برکنار کنه شما قبول میکنی؟ ایشون هم میگه نه قبول نمیکنم چون این قانونی نیست
و از اون طرف خب هستن کسانی که مدت هاست راجع به این موضوع دارن صحبت میکنن، راجع به مسئله فدرال رزرو. و یکی از مشهورترین آدما که در این زمینه صحبت میکنه آقای ران پال هست. این فیلم این آقای جی پاول هستش که رئیس فعلی فدرال رزرو هست و قبول، یعنی رسما گفتش که قبول نمیکنه اگه ترامپ بگه که عزلش بکنه. و ران پال هم در یک برنامه 25 دقیقه‌ای با یه مهمونی که میاره اونجا صحبت میکنه و میگه اصلا نمیتونه ایشون قبول نکنه و کل اصلا داستان فدرال رزرو یک چیز غیر قانونی هست. اگه راجع به قانون داریم صحبت میکنیم، خود فدرال رزرو غیر قانونیه به خاطر اینکه چاپ پول رو به صورت مونوپولی داره و خصوصی است، مال دولت هم نیست. و این خلاصه یکی از اون موضوعات خیلی مهمیه. موضوع فدرال رزرو موضوع بسیار بسیار مهمی است. میتونم بگم که اون دیپ استیت یا دولت در سایه یه سر گندش تو همین فدرال رزروه و تمام به نظر من تمام فسادهایی که شما در گوشه گوشه دنیا میبینین وصل میشه به این فدرال رزرو. داستان فدرال رزرو هم یک بانک خصوصی هستش که پول چاپ میکنه و به دولت آمریکا قرض میده. یعنی خیلی واقعا مسخره است. البته یه عالمه لایه‌های قانونی و ماده و چیز گذاشتن این وسط‌ها که گیج میکنن مردمو که یه جوری اینو بتونن بفروشن به مردم که بله بعد این کسانی که میگن که نه این خصوصی نیست، فقط بگن که خب این پولی که چاپ میشه و به دولت آمریکا قرض داده میشه چرا باید روش بهره پرداخت بشه؟ این بهره رو کی داره میگیره؟ این بهره تو جیب کی داره میره؟ اگه میگین بانک، خب اون بانک‌ها صاحب دارن. صاحب این بانک‌ها کی هستن؟ دولت نیست، چون دولت نمیتونه بیاد خودش پول چاپ بکنه بعد به خودش هم بهره بده. پس دولت به خودش نمیده، دولت بره به نفر سوم این بهره رو پرداخت میکنه. اون نفر سوم کیه؟ زیر اسم کمپانی ها بانک‌ها قایم میشن، زیر اسم بانک‌ها مثلا فدرال رزرو، نه فدرال نه رزروی توش هست و واقعا یه کلاهبرداری بزرگ هست این ماجرای فدرال رزرو. و این هم خلاصه یکی از اون موضوعات بسیار بسیار مهمیه. گفتم یه سر گنده این دیپ استیت یا دولت در سایه در همین فدرال رزرو هست و اون بانکدارهای بزرگ اومدن خب صاحب کمپانی‌های بزرگ هم هستن، انواع اقسامش، از کمپانی اسلحه‌سازی تا کمپانی داروسازی سهام‌های گردن کلفت دارن توش، تا کمپانی کشتی سازی، تا کمپانی تا پلنت‌های ساخت فولاد، همینا که الان رفتن تو چین، همش متعلق به همین بانکدارها هستن. از قدیم این تاریخ شاید 150 ساله داره این ماجرا و خیلی قدیمی است. 1917 که بالاخره تونستن بعد از 45 سال بعد از جنگ داخلی آمریکا، خب اون موقع این بانکو بسته بودن و لینکلن، چیزی که تو شاید 100 تا فیلم راجع به لینکلن، ابراهام لینکلن ساخته شده ولی حتی در یک دونش اشاره نمیشه که ابراهام لینکلن تنها رئیس جمهور آمریکاست که پول چاپ میکنه. یعنی پولی که در زمان ابراهام لینکلن چاپ میشه روش بهره پرداخت نمیشه، پول متعلق به خود آمریکاست که بعداً 2 مرتبه بعد از اینکه لینکلن رو به قتل میرسونن 2 مرتبه به نوعی برمیگردن، یعنی این حق از دولت میگیرن با ماده های مختلف قانونی که میگذارن که دولت نتونه خودش پول چاپ بکنه. و اون پولایی هم که لینکلن چاپ کرده بود به مرور زمان در طی 20 سال از دست مردم در میره و این میشه که 2 مرتبه میفته دست بانک های بزرگ چاپ پول و آخر سر هم میان 1917 در حقیقت پایان جنگ جهانی اول، در اواخر پایان جنگ جهانی اول میان این فدرال رزرو رو درست میکنن و از اون به بعدی که مالیات روی بردرآمد از مردم آمریکا میگیرن. مردم آمریکا دارن مالیات سنگینی، مالیات بردرآمد نسبتا زیادی هم پرداخت میکنن، اما همچنان نه بیمه عمومی دارن نه حتی دانشگاه مجانی دارن. بچه‌هاشون که میفرستن دانشگاه باید پول بدن بابت دانشگاه. یعنی الان به جایی رسیده، قبلا ارزونتر بود حالا گرونتر شده. الان به جایی رسیده که شما میخواید بری یه لیسانس بگیری تو دانشگاه آمریکا که البته بهترین دانشگاه‌های دنیا هستن از نظر امکانات و فضا و شرایطش، ولی خب
شما 4 سال میخوای بری یه لیسانس بگیری، همین مثلا در هر رشته نزدیک $100,000 هزینه دانشگاه میشه. $100,000. خب بیشتر خانواده نمیتونن این هزینه رو بدن، میگن اب نداره، بیا قرض. همون بانک ها میان پول قرض میدن، در نتیجه یه بچه جوون 24-5 ساله که از دانشگاه میاد بیرون و تازه اول زندگیشه، از همون اول یه بدهی $100,000 $150,000 یا بیشتر همراهش هست و بعد روش بهره پرداخت بکنه. این بدهی ها رو در حقیقت اون $100,000 رو در نهایت $200,000 پس میده اگه بتونه پس بده تا آخر عمرش. و این قرض به اصطلاح وام دانشگاه تنها چیزی هست که شما نمیتونی اعلام ورشکستگی بکنی تا زمانی که زندگی خلاصه این بدهی همراه شما هست و بعد بدی. خب دانشگاه مجانی که نداری، بیمه مجانی هم نداری، پس این مالیات برای چی داری میدی؟ پس این پولا کجا میره؟ بعد از اون طرف یه سری دشمن هم تو دنیا دارین که همینجوری دشمنن با آمریکا و بعد ارتش آمریکا روز به روز گنده تر بشه، از شرق دور تا این ور دنیا بعد ناوای اونور آمریکا در جریان باشن، این ور اونور برن، ارتش آمریکا دائما بعد بره تو خاورمیانه این ور اونور بجنگه با دشمنان آمریکا و معلوم نیست این بچهای آمریکایی که میرن اینجا کشته میشن معذرت میخوام واقعا دارن از چی دفاع میکنن؟ آیا واقعا دارن از آمریکا دفاع میکنن یا از منافع کمپانیهای نفتی دارن دفاع میکنن، مخصوصا در خاورمیانه؟ و صاحبان کمپانیهای نفتی باز همون صاحبان فدرال رزرو هستن، همون صاحبان بانک ها هستن. اینها موضوعات مهمی است. اینی که ترامپ گفته آقا من اصلا به خارج کاری ندارم، من فقط میخوام خود آمریکا رو درست بکنم، اتفاقا همه مسائل بقیه دنیا با درست شدن خود آمریکا حل میشه تا حدود زیادی. یعنی مثلا در این CIA و اسنادش بیاد باز بشه، معلوم میشه که 57 هم کی تو ایران انقلاب کرد، به چه دلیلی، کیا سود بردن و تا الان هم چجوری ادامه داشته و بعد اون موقع خیلی مسائل روشن میشه و خیلی مسائل حل میشه. نیازی نیست اصلا آمریکایی ها بیان به مردم ایران کمک بکنن، فقط کافیه که آمریکا درست بشه تا دیگه به دشمنان ساختگیش کمک نکنه، به جمهوری اسلامی کمک نکنه، دستشو از پشت جمهوری اسلامی برداره، مردم ایران خودشون از پس جمهوری اسلامی برمیان. خبر بعدی که خبر مهمی هم بود راجع به این فایل جفری اپستین هست که 2 مرتبه راجع به موضوع صحبت شده و یکی از چیزهای جالبی که راجبش صحبت شد تو این توییت ها این هستش که این آقای جیمی کمیل که چند شب پیش داشت پریشب داشت گریه میکرد که وای نمیدونم چی شد و نمیدونم چرا ترامپ رئیس جمهور شد و ما باید خداحافظی کنیم با دموکراسی و این ور اون ور. یکی از کسایی مثل این که تو همون جزیره آقای جفری اپستین رفت آمد داشته و البته این آقای رایان داوسن که اینجا میاد صحبت میکنه، بسیاری از ثروتمندان بزرگ دنیا توی این جزیره به این جزیره رفت آمد داشتن. این جزیره مثلا خود حتی این رئیس سابق CIA اونجا رفت آمد داشته و افتضاحی که اونجا به وجود اومده به خاطر مسئله داره میگه که یه سری از سیاستمداران بزرگ، سیاستمداران آمریکایی و اسرائیلی حتی اونجا رفت آمد داشتن و چیزی که راجع به این جزیره مطرح هست این هستش که اینجا دختران جوان زیر سن قانونی اینجا ازشون سوء استفاده جنسی می شده. جرم هست این کار، خصوصا در آمریکا جرم هست و خلاصه راجع به این موضوع داره افشاگری میشه و یکی از اون افرادی که اونجا رفت آمد داشته این آقای جیمی کمیل بوده. ایشونی که اومد اونجا صحبت کرد و گفتش که وای وای چی شد که این ترامپ رئیس جمهور شد، دموکراسی از بین رفت و هلت کرمون از بین رفت و فقیرها بیچاره شدن و این صحبت ها رو میکرد. برای این بود. و یکی از افراد دیگه هم که در این زمینه افشاگری میکنین آقای کش پاتال هست که صحبت میکنه راجع به این که خب این اسناد
یه بخشی از این اسناد در حقیقت اعترافات خود این بچه‌هایی که از اون دخترایی که تو این جزیره اومدن، قربانیان این ماجرا اومدن گفتن که چه کسانی اینجا رفت آمد داشتن، اسمشون رو بردن و به هر حال از اینجاست که میدونیم که کیا رفتن اونجا و میگن که حالا ایشون این آقای کشباتال، حالا بهتون میگم کشباتال، من رزومه کوچیکشی که تو ویکی‌پدیا نوشتم اون کنار گذاشتم. ایشون چند تا عنوان‌های خیلی بزرگ داشتن توی پنتاگون در دوره ترامپ، در دوره قبلی ریاست جمهوری ترامپ، و بعضیا صحبت میکنن که 2 مرتبه برمیگردن به پنتاگون و وکیل هستن اصلش و در حال در این سیستم‌های امنیتی هم یه سوابقی داشتن. و اما برگردیم به خبر بعدی که در مورد یکی افتضاحیه که الان چند تا بگم رسوایی واقعا الان منتشر شده. یکیش راجب فیما است. فیما یه سازمانی هستش که برای کمک به آسیب دیدگان حوادث طبیعی مثل همین هریکین ها، طوفان های دریایی که میاد تو آمریکا، خیلی هم زیاد میاد در جنوب و شرق آمریکا زیاد میاد این طوفان ها، جنوب شرقی آمریکا به خصوص فلوریدا و ایالت های جنوبی خیلی میاد و ویران کننده است. حدود مثلا باد با سرعت 200 کیلومتر در ساعت واقعا میزنه، خونه ها رو داغون میکنه، چیزایی که از زمین بلند میکنه و پرت میکنه به جای مختلف، همه چی از بین میبره. خلاصه این برای همین این فیما خیلی نقش مهمی داره که بتونه به موقع برسه و به آسیب دیدگان کمک کنه. و سپاسگزارم از دوستانی که کمک میکنن، خیلی خیلی ازتون سپاسگزارم، ممنونه. دور یه خورده نمیتونم یکی اسماتون رو بخونم، سپاسگزارم ازتون. و عرضم به خدمتتون که یکی از رسوایی ها این هستش که یه خانومی که سوپروایزر بود، یعنی مسئول یه بخشی بوده توی همین فیما، یعنی شغل دولتی داشته، از دولت حقوق میگرفته، اومده رسما به کارمنداش گفته که به طرفداران ترامپ کمک نکنید و این الان منتشر شده اسنادش که ایشون همچین دستوری داده و واقعا کار نمیدونم بگم غیر انسانیه. حالا این آدم هم کسایی هستن که نگران نابودی دموکراسی هستن، یعنی دیگه حق وظیفه قانونیشون رو انجام نمیدن به خاطر اینکه مثلا میگه که به طرفدار ترامپ، کسی که مثلا پرچم ترامپ دم خونشه، به اون کمک نکنید، به اون ندین. مثلا یه همبرگر قرار بوده بدن، گفته به اون ندین. این اسنادش در اومده. یه موضوع خیلی بگم خنده‌دار، یه رسوایی خنده‌دار دیگه که منتشر شده راجع به کمپین خانم کاملا هریس هست که ایشون اومدن گفتن که ایشون 1 میلیارد دلار پول جمع کرده این خانم کاملا هریس برای کمپین انتخاباتیش و دست آخرم 20 میلیون دلار پول کم آورده و الان ترامپ اومده گفته خب اون 20 میلیون دلار رو ترامپ میده. ولی این توییتی که اینجا براتون میذارم ایشون اومده توضیح داده که خب کاملا هریس، بذارید من از رو بخونم بهتون بگم. بله، کاملا هریس 580 میلیون دلار به کارمندانش حقوق داده و اینم وضعیت کمپیناش بوده. اما از اون طرف ترامپ کلا 380 میلیون پول جمع کرده به جای 1 میلیارد اون و دست آخرم 36 میلیون دلار پول اضافه آورده و این خب جالبه واقعا در نوع خودش این اتفاق. و اینکه و در ضمن ترامپ به جای اون 585 میلیون دلار خرج کارمنداش کرده، ترامپ 10 میلیون دلار خرج کارمنداش کرده. البته بهتون میگم که این کمپین انتخاباتی در کمتر از 1 سال کار کرده، یعنی 10 میلیون دلار هم پول زیادی. حالا شما ببین اون 580 میلیون دلار یعنی چقدر لفت و لیست شده و
این خانومی هم که الان میبینین اومده در فاکس نیوز داره حرف میزنه، یکی از کسانیه که برای کمپین کامالا هریس پول جمع میکرده و ایشون میگه که 20 میلیون دلار هم پول کم آورده الان و هی دونرها رو، اون به اصطلاح کمک دهندگان رو تحریک میکردن، بهشون گفتن نه حتما کامالا هریس میبره، برنده میشه و خب در نهایت هم باخت. خب ترامپ با اون 380 میلیون دلار پولی که خرج نکرد، البته 36 میلیون دلار هم اضافه آورد، کلا 340 میلیون دلار مثل که خرج کرد، حدود برنده انتخابات شد. این خودش نشان میده که این رئیس جمهور با اون رئیس جمهور چقدر فرق داره، این چه جوری پولشو منیج میکنه و خرج میکنه و اون چه جوری پول خرج میکنه. اینقدر میگفتن ترامپ بی سواده، ترامپ از بهترین دانشگاه، مهمترین و بهترین دانشگاه اقتصاد دنیا مدرکشو گرفته، یکی از موفق ترین تاجران بیزنسمن های دنیاست. ببینید شما اینجوری نیستش که هر بچه پول داری مثلا 2 مرتبه اونم بتونه حتی بتونه نگه داره ثروت مثلا پدر مادرشو، چه برسه به اینکه بخواد بزرگترش هم بکنه. خب اینی که تونسته خودش از اونجا به اینجا برسونه، تونسته انقدر گسترش پیدا کنه، همه جا باشه، توی رسانه بود، نمیدونم هتل های آنچنانی ساخت، معروف بود همیشه دیگه. این یه انرژی میخواد، یه توانی میخواد، یه خردی لازم داره که بتونه کسی این کارا رو بکنه. اتفاقی نیست این چیزا. به هر حال اینجا هم ثابت شد یه بار دیگه که چقدر فرق مدیریت ترامپ با سیاستمداران، یعنی یک سیاستمداری که در این دنیای کثیف سیاست پله پله میاد بالا، که خب معلومه که چجوری داره میاد بالا، فرقش در عمل با یک کسی که خودشو میسازه و میتونه ثروتشو منیج بکنه، مدیریت بکنه، چیه فرقش؟ اینجا مشخص شد. و بریم سراغ اخبار ایران. در ضمن من تو برنامه گذشته نقدی کردم به شاهزاده، یه سری اومدن اون زیر بر من توجیه کردن، بعضی هم که حمله کردن، مشکل نداره، الان اون نقد رو کامل میکنم در انتهای این برنامه. و خب خبر بعدی که منتشر شد حمله اسرائیل به زینبیه دمشق بود. خب از اسم زینبیه مشخصه که منطقه شیعه نشین احتمال خیلی زیاد، و خب اینجا چرا ارتش اسرائیل اومده به این ساختمون حمله کرده، میتونه شاید هدف قرار دادن بعضی از اعضای سپاه قدس باشه، ممکنه. هنوز خبر دقیق تری نیامده بیرون. و خبر بعدی حمله ارتش آمریکا و انگلستان به یمن بوده که این هم قابل توجه. 3 حمله هوایی شب گذشته نیروهای هوایی آمریکا و بریتانیا به پادگان‌های نهدین و الحفا در منطقه سبعین در پایتخت یمن صنعا انجام شده. یه خبرایی هست که داره این اتفاقات میفته دیگه، حالا باید ببینیم که به کجا میرسه این داستان. و اما خبر بعدی، الان خبرهای زیادی از جنوب ایران به گوش میرسه، میاد هر روز که این لودرها دارن خونه خراب میکنن تو بیشتر منطقه سیستان بلوچستان. این جاده باف هستش که یه لودر اومده داره قشنگ رسما میره رو مردم. حالا اینکه واقعا چه اتفاقی داره اونجا میفته، چرا باید همچین درگیری باشه، من اطلاعات دقیقی ندارم که واقعا چیه قضیه، چیه داستان، سر چی هست. و آخرین خبری که بهش میپردازم راجع به این هزینه فیلترینگ که آخوندها از جیب مردم ایران در میارن و خرج فیلتر کردن اینترنت مردم میکنن. یعنی شما برو تو عراق، برو تو افغانستان، برو تو حالا ترکیه، اینا که به جای، حالا این میخوام بگم 2 کشوری که مثلا جنگ هم شده، اونجا طالبان هست، نه خبری از تورم هست، اون مثل اون تورمی که تو ایران هست، نه خبری از فیلترینگ اینترنت. یعنی توییتر و یوتیوب بازن تو این کشورها و در ایران نیست. بعد مردم فیلتر شکن بخرن، فیلتر شکن روشن کنن تا بتونن یوتیوب ببینن، تا بتونن از توییتر استفاده کنن.
و این واقعا مسخره است. حالا این آقای علی ربیعی که یه زمانی هم تو وزارت اطلاعات بود و در دوره روحانی سخنگوی دولت هم شد، وزیر راه هم بود، اون زمانی که کشتی سانچی غرق شد و اون معلوم نشد چی شد. کشتی سانچی هم یکی از زمان ابهامات بود. ایشون وزیر راه بود و خلاصه ایشون کسی بود که اون شو رو اجرا کرد. بریم ببینیم که چی گفته روی فیلترینگ. به چه بهایی؟ واقعا من هنوز هم با همه فهم خودم و صادقانه دارم خدمتتون میگم نمیفهمم فایده فیلترینگ، واقعا نمیفهمم. و دانش سیاسی هم کم نیست، دانش امنیتی هم کم نیست، دانش اجتماعی هم یه کوچولوی دانش اجتماعی هم دارم، یه خورده تلمس کردم، درس یاد گرفتم دارم، ولی واقعا متوجه نمیشم چه فایده‌ای برای کشور داره. فایده فرهنگی داره، کی دسترسی نداره به هر چیزی که داره تولید میشه، چه فایده‌ای میتونه داشته باشه؟ اون چیزی که باید تبادل بشه تبادل میشه. آیا تا حالا چیزی هست که بخواد تبادل بشه و بر اثر این تصمیم تبادل نشده باشه؟ یک مورد به من بگن که این فلان فیلم قرار بوده پخش بشه، این امر باعث شده این فیلم که اثر تخریب فرهنگی داره پخش نشه. یک مورد مثال بزنن، یک خبر بگن این خبر اگر پخش میشد حال جامعه را نظر سیاسی بد میکرد و پخش نشد. یه دونه خبر ما نمیتونیم پیدا بکنیم. خب چه فایده‌ای داره که سالانه 1 میلیارد دلار پول مردم باید بره؟ خب من فایدهش بهتون میگم. اون 1 میلیارد دلار رو میدم به یه سری کمپانیایی که میسازن که اسم چند تاشون هم در اومد، اکثرا هم حکومتی هستن و اون 1 میلیارد دلار به اونا میرسه. ولی از اون طرف یه فایده دیگه که داره اینی که شاید در همون حدود 1 میلیارد دلار از جیب مردم ایران 2 مرتبه در میارن برای با فروش فیلتر شکن و این فایدهش این بوده. به این دلیل فیلتر میکنن. حالا الان این استارلینک که اومده و خونه ساختمان‌های مختلف دارن دیش استارلینک میذارن و تو ایران هم جواب میده. با ماهی $100 مثلا یه ساختمونه که مثلا شاید 20 نفر توش هستن یا بیشتر، 20 خانواده یا شاید هم بیشتر، رو جواب میده راحت و هزینه‌اش ماهی $100 هست. احتیاج به فیلتر هم نیست، سرعتش هم بیشتره. خب این باعث شده که جمهوری اسلامی سرش داره کلا میره دیگه، فیلتر شکن هم کسی نمیخره و حالا بعد بالاخره یه بهانه، حالا الان تازه فهمیدن که آقا فیلترینگ کار درستی نیست. مثلا تا دیروز نفهمیده بودن، الان یه دفعه این آقا باید بیاد بگه که آقا این چرا دارن این کارو میکنن. اینه برای اینکه فیلترینگ رو بردارن تا بتونن خودشون اینترنت بفروشن و مشتری به طرف ایلان ماسک نرن، به طرف استارلینک نرن. اینم شاید، یا اینکه خودشون استارلینک رو میخوان وارد کنن، استارلینک ها رو حالا بفروشن به مردم. اینم میتونه باشه. به هر حال این اخبار امروز بود. اما راجع به اون نقدی هم به شاهزاده داشتم که گفتم که این نشست جورشان که شما رفتین نشستی کنار این نمیدونم نازنین بنیادی و گلشیفته فراهانی کسی که از شیر و خورشید پرچم ایران متنفره و شما بردی به اینا اعتبار در حقیقت دادی. نمیدونم حامد اسماعیلیون و مسیح علی نژاد اینا کی بودن؟ بعدم هست اون به اصطلاح کسی که مادریتور این نشست آقای کریم سجادپور که با نایاک همکاری داشته برای کارنگی فاندیشن کار میکنه. این برای تمام دشمنان ایران داره کار میکنه. خب همون کسی که به آقای شاهزاده رضا پهلوی میگه که آرپی جان، خب آرپی جان بیا لطفا بگو که خب اینجا کلا سر رفت، اوکی اب نداره. قبلا چرا با مسیح علی نژاد مصاحبه کردی؟ چرا مثلا توی مهمونی و هستی، حالا اونم هست، میاد بغلت وای میشه عکس میگیره؟ میتونی دیگه اونجا که میتونی بیاری کنار بگی آقا با من عکس نگیر. چرا شما وای میشه بغل اون باشه عکس میگیری؟ اینا اعتبار دادن بود. حالا بریم عقب‌تر، میرسیم به آقای امیر عباس فخرآور. ایشون که دیگه معرف حضورتون هست. حالا اون کسانی که از مسیح علی نژاد دفاع میکنن از فخرآور که نمیتونن دفاع بکنن دیگه، این معلومه که کیه. خب شما بغل ایشون هم نشستی، یه بار بیا توضیح بده آقا برای چی بغل این نشستی؟ چرا به امیر عباس فخرآور اعتبار دادی؟
شما اعتبار دادین بهش. و اینی که بعد دفعه اون کنگره ایرانیان اصلا با ایشون درست شد دیگه. بعدن شما اتوش اومدی بیرون، آقای فخرآور کنگره ایرانیان رو ادامه داد. چقدر جوانای دیگه گول خوردن، هنوز که هنوز مخ بچهای مردم کار میگیره به همون اعتباری که آقای رضا پهلوی بهشون داد. و بعد میایم جلوتر، آقای رضا پیریزاده و خانم نازنین گلستان، نازنین گلستان فکر کنم، بله، هر دو هم معلوم شد که آدمای توخالی بودن، نه کارنامه درست حسابی داشتن، نه بعدش کار خاصی برای ایران انجام دادن، برنامه درستی ساختن. در زمانی که در تلویزیون اندیشه 1 میلیون دلار آقای دورمانی دادن به تلویزیون اندیشه، که مثلا نه اینکه دادن 1 میلیون دلار دادن به اون بخش افق که این 2 نفر میچرخوندنش، بازم به اعتبار شاهزاده رضا پهلوی. و شما من نشون بدین 2 تا برنامه، یه دونه برنامه نشون بدین از اون زمان که مونده هنوز. یعنی الان شما میتونی بعد 7-8 سال بری وایس بشین نگاه کنی وایسی توش، یاد هم موقعش هم هیچ معلوم نبود که اصلا این برنامه بی محتوا ترین برنامه رو ساختن اونجا. و باز هم شاهزاده رضا پهلوی هیچ پاسخی نداد، هیچ وقت نمیاد توضیح بده که خیلی خوب بیاد بگه اصلا سر من کلا گذاشتن. و بعد همینجوری میایم جلوتر میرسیم به این ماجرای فرشگرد و این بچهای دفتر تحکیم وحدت. یعنی واقعا تو این شهر واشنگتن دی سی هیچ پادشاهی خواه یا سلطنت طلبی بهتر از اعضای سابق دفتر تحکیم وحدت پیدا نمیشه. من یه بار دیگه بهتون توضیح میدم. دفتر تحکیم وحدت یا نهادهای شبیه به اینا اولا حکومتی بودن، بچه بسیجی ها که با سهمیه بسیج میرفتن دانشگاه عضو این دفتر رو میشه. کسی که همینجوری میرفت دانشگاه به هیچ عنوان عضو دفتر تحکیم وحدت نمیشد. کسانی که با سهمیه بسیج میرفتن میشدن. و سهمیه بسیج به کی میدادن؟ به چماقدارها، به کسانی که میریختن تو خونه مردم، مهمونی‌های مردم به هم میریختن، یا به بچهای مردم تو خیابونا گیر میدادن. اینجوری شما سهمیه بسیج میگیری. با آدم فروشی سهمیه بسیج رو همینجوری به شما نمیدن. همینجوری چون بچه نمازخونی هستی مسجد میدی، نه، اینجوری به سهمیه بسیج نمیدن. بعد بری بسیجی بشی تا به سهمیه بسیج بدن. و این آدما حالا الان شدن پادشاهی خواه. حالا بعد میبینین کنار شاهزاده هم هستن. خب یه بار بیاد توضیح بده دیگه، بگی آقا چیه قضیه، واقعا داستان چیه؟ خب اگه ایشون اینقدر مجبوره که نمیتونه این آدما رو انتخاب بکنه، و بعد همین خانم مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلی اینا با اونم عبدالله مهتدی یارو تجزیه طلب رسما داره میگه که من کردستان از ایران جدا بشه. خب برای چی شما به این اعتبار میدی؟ چی بود داستانش؟ چرا یه بار نمیین شما توضیح بدین؟ یه بار بیاین توضیح بدین دیگه. اگه این نفتی یا اون فرشگرد رو شما درست نکردین، هی از دور وایسه میگی من حمایت میکنم فقط. خب یه بار بیا توضیح بده، بگو که آقا چیه قضیه؟ برای چی؟ برای چی حمایت میکنی از اینا؟ بیا تو این پرسش منه. من به عنوان یه خبرنگار مستقل پرسش دارم. چرا شما داری این کار انجام میدی؟ و اگر قراره که اینقدر شما مجبور میشی و تحت کنترل هستی، خب چه تضمینی هست که بعد از سقوط جمهوری اسلامی هم 2 مرتبه همین آدم‌هایی که مزدور هستن، آدم‌هایی که دلشون برای مردم نمیسوزه، بازم بیان شما رو مجبور بکنن بگم با فلانی حرف بزن، با فلانی بشین، با یکی اصلا اصلاح طلبا دست بده و وزیر فرهنگ دین باشه، وزیر آموزش دین باشه، اونا واسه شما تعیین بکنن. خب این واقعا آینده مردم رو تامین نمیکنه، آینده کشور رو تامین نمیکنه. برای همین من پرسش دارم از شما و میخوام ببینم. یه بارم تو اپوزیتک ها پرسیدم، گفتم بیاین یک گزارش کار بدین، بگین که تا الان چی کار کردین و گزارش کار بدین به مردم، که اصلا اهمیتی ندادین. خیلی هم به من گفتن که اصلا تو کی هستی؟ خب همین جوریه دیگه. یه شهروند باید بتونه سوال کنه و از رأس سیستم هم و بتونه سوال کنه و رأس سیستم باید پاسخگو باشه. ما چنین ایرانی میخوایم. ما طالب حکومتی هستیم، حالا اسمش پادشاهی باشه یا جمهوری باشه فرقی نمیکنه، ولی باید مسئولین این حکومت پاسخگو باشن. شما میخواید دولت میگی مثلا ترانزیشن، نمیدونم انتقالی، دولت انتقالی. خب دولت انتقالی تو علامت شما مشخص بکنی، بگی این وزیر آموزش همه، این وزیر علوم همه، این وزیر راه همه، بالاخره یه چیزایی بعد وزیر اقتصاد همه، یا این گروه قراره این مثلا وظیفه
نقل و انتقال اقتصاد کشور به عهده داشته باشن، اون گروه قراره این کار بکنه. بعد پاسخگو باشین. شما اول از همه پاسخ بدین که چرا با امیر عباس فخرآور نشستین، چرا، چی شد. یه بار یا حالا مسئولی دارین، من اینجا دعوت میکنم از تمام اطرافیان ایشون، از تمام مشاورین ایشون، نزدیکان ایشون، اگه خواستن در این برنامه برشون و خود ایشون و خود شاهزاده رضا پهلوی میتونن بیان اینجا با هم گفتگو داشته باشیم. نترسین، بیاین بشینین گفتگو کنین، با شجاعت به مردم بگین، شفاف کنین مسئله رو که چیه داستان، که برای چی به مسیح علی نژاد اعتبار میدین، برای چی باید تو برنامه عید مسیح با خانومتون بریم بشین تو برنامه عید مسیح علی نژاد، برای چی، چرا، پول بهتون دادن، چی بوده داستان، ماجرا چی بوده، بذار ما بفهمیم، بقیه مردم بفهمن که قضیه چیه. این سوالهای من بود، خواستم فقط اگر شما همچنان میخواین اینو توجیه بکنین و ایشون رو بری بدونین از تمام این مسائل، شما به سندروم بچه شیعه مبتلا هستین. ما یه برنامه داشتیم با دکتر نوذری راجع به سندروم بچه شیعه، برین اون برنامه رو ببینین تا متوجه بشین، به این بیماری خودتون آگاه بشین. توجیه نداره، یک پرسشه و ایشون باید بیاد پاسخ بده و هر کسی حق داره سوال بپرسه، هر کسی حق داره و منم از حق خودم استفاده کردم. به خاطر تمام تلاشایی که برای ایران و مردم ایران کردم، حق خودم میدونم و تمام نگرانی که راجع به آینده ایران دارم، حق خودم میدونم که این پرسشی بپرسم از هر کسی. ببینید الان اعضای مجاهدین هم اینجوری هستن، از اونام مریم رجبی و مسعود رجبی براشون مقدسن. شما نمیتونید بگی که آقا اینا کار اشتباه کردن، یا سوال کنی بگی آقا اینا چرا این کارا رو کردن، چرا این اشتباهات مرتکب شدن. نمیتونید، اجازه نمیدن، به شما دعوا میکنن، حتی به شما حمله میکنن. و خب اگه شما هم همون کارو بکنید، شما میکنن هم هواداران مجاهدین و طرفداران، یعنی از نظر من به عنوان آدم بی‌طرف هیچ فرقی نداره، نیست بین یک سلطنت طلب افراطی و یک مجاهد خلق، هیچ فرقی نمیکنه، چون هر دو دارن یه مسیر رو میرن و هر دو به این سندروم بچه شیعه مبتلا هستن. سپاسگزارم از توجهتون و تا دیداری بعد. بدرود.